هلو رفقا، همونطور که توی پست اینستا گفتم اینم آموزش ایم چیتری. بچه ها اول وارد ستینگ میشیم، بعد دکمه بیسیک رو میزنیم، بعد بیار مود رو میزنیم. اول دکمه اون ایم اسیست رو آن میکنیم، بعد میریم پایین تر میرسیم به سینک ADS FOV، اینو آن میکنیم. بعد میرسیم چند تا سنس مانند اینا رو همه رو بذارید روی 0. بعد میریم پایین تر، یکم برید پایین تر میرسید به ژیروسکوپ. اینجاست ژیروسکوپ. بعد ژیروسکوپ رو آن میکنید، بعد دکمه دوتا پایینش هم آن میکنید، بعد این 3 تا FOV رو میذارید روی 100. بعدش میریم قسمت سنسیویتی، باز دوباره بی آر مود رو میزنیم، میریم پایین تر، دسته اول رو رد میکنیم، دسته دوم که فایرینگ سنسیویتی اونم رد میکنیم، میرسیم به ژیروسکوپ سنسیویتی. از اینجا به پایین رو همه رو دونه به دونه 0 میکنیم، به خاطر اینکه اکتیویژن فکر میکنه چون ما ژیروسکوپ رو تیکش رو فعال کردیم به ما ایم اسیست میده، چون فکر میکنه گوشیمون رو تکون بدیم صفمون تکون میخوره و ایممون میلرزه. به خاطر اینکه ایممون نلرزه به همون ایم اسیست میده و ما میایم اینجا سنس همه اون ژیروسکوپا رو میذاریم روی 0 که وقتی گوشیمون یا آیپدمون رو داریم تکون میدیم صف تکون نخوره ولی همون ایم اسیست رو داشته باشیم. یعنی چی؟ یعنی همون یه جورایی داریم اکتیویژن رو گول میزنیم. فقط یه دونه اون آخری که دیدید من دست نزدم به اون دست نمیزنید. بچه آموزش امروز هم تا همینجا بود. اگه بهترین آموزشات و بهترین بیسیک و سنسیویتی و بهترین اتچمنت ها رو میخوای حتما پیج منو فالو داشته باش، چون حتما به دردت میخوره.